دانش آموزان مجتمع آموزشی ما در آنکارا سخت در تلاشند تا دستاوردهای علمی و عملی خودشون رو در چند روز آینده در معرض دید عموم قرار بدن. هدف اون هم این بود که این دانش آموزانی که تو مدارس خارج از کشور تحصیل میکنن دسترسی به امکانات مثل داخل کشور ندارن و همین خاطر این نمایشگاه پیش بینی شد. نمایشگاه بخش‌های مختلفی داره در مقطع ابتدایی با توجه به کتاب‌های درسی دوره ابتدایی، مقطع راهنمایی و متوسطه هم که ابتکارات بسیار جالب دانش آموزان داشتن تو این زمینه و خیلی خوب تونستن اون آموخته‌های تئوریشون رو به صورت عملی نشون بدن. مقاطع مختلف تحصیلی از ابتدایی گرفته تا دبیرستان در رشته‌ها و کارگاه‌های مختلف حسابی مشغولند تا توانایی دانش آموزان ایرانی رو به رخ مخاطبان خارجی خودشون بکشن. الان در کارگاه فیزیک هستیم. زنجیره فیزیکی ساختیم در واقع، این ایده رو دادیم. فکر همه بچه‌ها هستش. هر کسی قسمتشو تشکیل داده. الان داریم پایه می‌سازیم. الان در کارگاه ریاضی هستیم. از اشکال هندسی جذاب و زیبا گرفته تا محاسبات دقیق ریاضی که میتونیم تو این کارگاه ببینیم. هدف ما در این کارگاه اون بود که زیبایی‌های ریاضی رو در قالب‌های مختلف بتونیم نمایش بدیم که این قالب‌ها عبارت بود از دستسازه‌های به قول معروف دانش آموزان که شامل یه سری احجام هندسی، دستسازه‌های در قالب اوریگامی و یه سری سخنرانی‌های دانش آموزی که به قول معروف حس فعالیت دانش آموزان رو بتونیم اینجا تقویت بکنیم. می‌خواستیم یه ماشین حساب درست کنیم. الانم دارم عدد ماشین حسابش رو در میارم. اینجا هم یکی از جذاب‌ترین کارگاه تشریحه. اینجا آزمایشگاه شیمیه و از بوی مواد شیمیایی که میاد معلومه بچه‌ها سخت در تلاشن. یک سری آزمایش‌های عمدتاً تغییر رنگ و واکنش‌های اکسایش کاهشه که مثلا اینجا یکیشون مثلا میتونیم براتون اجرا کنیم. آزمایش جذاب خون شیمیاییه که مثلا توجه داشته باشید. این همون چیزیه که توی سریال‌ها و فیلم‌ها برای خون ازش استفاده میشه. اینجا هم یکی از فعال‌ترین کارگاه‌ها کارگاه فرهنگی و هنریه که بچه‌ها سخت مشغول کارن. در 2 روز برپایی نمایشگاه دانش آموزانی از مدارس ترک و کشورهای دیگه از این نمایشگاه بازدید خواهند کرد. زهرا صابری، خبرنگار اخبار جوانه‌ها، آنکارا.